درود صد درود، من امیرسالار هستم. خیلی خوشحالم که یک بار دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. یک میز رو من جلوی شما عزیزان گذاشتم. این میز در واقع ماحصل سالیان طولانی نوازندگی من هست، گیتار و البته صدا برداری و مسائل دیگه. چرا من این میز رو در حال فیلم برداری ازش هستم؟ به این جهت که به شما عزیزان یک سری وسایل رو نشون بدم که شما در طول نوازندگی بهتر هست که اونها رو تهیه بکنید. حالا ممکنه کیفیتشون پایین‌تر باشه یا بالاتر باشه، این واقعا خیلی تفاوت ایجاد نمیکنه در مسیری که شما حرکت میکنید، اما باعث میشه که شما اعصابتون راحت بشه و خیلی راحت بتونید از یک سری وسایل استفاده بکنید، کارهای خودتون رو معرفی بکنید و طبیعتاً به یک کیفیت استاندارد برسید. حالا من چرا میگم کیفیت به نظر شخصی من اونقدری تاثیر نداره؟ به این جهت که در واقع شما نبایستی خیلی انرژیتون رو سر این بذارید که مثلا یک میکروفون خیلی گرون بخرید. بهتر از اون این هست که شما با یک میکروفون خیلی معمولی حتی هم که دارید سعی بکنید صدا برداری یاد بگیرید و نوازندگیتون رو ارتقا بدین و ازش به نحو احسن استفاده کنید در هر سطحی که هستش. لازم نگران نباشید حتما میکروفونتون میکروفون خیلی گرون باشه. اما یک سری وسایل رو شما در طول نوازندگی بهش احتیاج پیدا میکنید و من خواستم اینا رو به شما بگم که این ماحصل در واقع مسیرهایی هست که من رفتم و بلاک شدم و برگشتم و آخر سر به این میز رسیدم و گفتم حالا شما عزیزان هم اینا رو بشناسید. من یک سری وسایل اینجا هستش که اینها رو دونه دونه براتون معرفی میکنم. اول از همه سوهان هست. این همیشه باید همراه شما باشه هر جایی که میرید، به خاطر اینکه وقتی که ناخنتون شکستگی درش به وجود بیاد و آسیب ببینه فقط اعصابتون به هم میریزه. بهترین راه اینه که توی کیف شخصیتون یه دونه سوهان همیشه باشه همراهتون، یا کیف گیتار که همیشه با خودتون میبرید. یک طرف این سوهان زبرتر باشه و یک طرف این سوهان نرمتر باشه که یک طرفش پولیش بکنه و یک طرفش در واقع بیشتر بسابه ناخن شما رو. خب من این سوهان پس همیشه با هم هست، به خاطر همین هیچ وقت ناخنم دچار شکستگی یا پارگی نمیشه. این سوهان رو من همیشه داخل یک کیف کوچیک میذارم. این کیف رو من همیشه در کیس گیتارم با خودم حمل میکنم. چرا؟ چون که این یک سری وسایلی رو درش قرار میدم که خیلی راحت میتونم با خودم همه جا ببرمش و دیگه لازم نیست دنبالشون بگردم و این خودش گره های مغزی رو باز میکنه و باعث انقباض در شما عزیزان نمیشه که هی دنبال این وسیله بگردید هی دنبال اون وسیله بگردید. وسیله دیگه سیم گیتار هست. سیم گیتار هم باید داشته باشید، حداقل یک دسته هم اضافه توی کیفتون باشه که بتونید ازش استفاده بکنید تا حداقل تا یه مدتی تامین بشه برای شما اون سیم های گیتارتون. سیم هایی که من تا حالا چند وقت قبل ازش استفاده می‌کردم برای شما عزیزان همش اینجا گذاشتم تا بتونید ببینید. سیم اولی که من استفاده می‌کردم این سری از نوبلوک هست. سیمی که از در واقع مواد طبیعی استفاده کرده، خیلی ممنون از این کمپانی. مدیوم تنشنه. با وجود اینکه خیلی این سیم رو من دوست داشتم ولی بازینگش زیاد بود، بخاطر همین این سیم رو دیگه ازش استفاده نمی‌کنم. ولی با وجود این سیم رو من خیلی کلا دوست دارم. برای گیتارهایی که اکشن پایین دارن این سیم رو من خودم خیلی توصیه نمی‌کنم. این سیم رو میذارم داخل بگی که دارم. سیم بعدی که من ازش استفاده کردم لو براور هستش. این سیم به بزرگ داشته استاد بزرگ در واقع لو براور ساخته شده. 80مین سال تولد ایشون و سیم خوبیه، بیشتر لهجه کلاسیک داره به نظر من. البته هر کسی البته سبک خودشو داره. من این سیم رو خیلی دوست داشتم. خیلی رنگ قشنگ و رنگ دوست داشتنی داره، رنگ صدایی دوست داشتنی داشت برای من. ولی بعد از این که من با این سیم آشنا شدم، یعنی این سری از نوبلوک مدیوم تنشن، سری مدیوم تنشن که برای فلامنکو درست شده، با وجود اینکه این سیم های زیرش مشکی بود ولی خیلی این سیم رو دوست داشتم از نظر صدایی و هنوزم خیلی دوستش دارم. سری سیم های نوبلوک خیلی دوام بالایی داره. شما میتونید از یک دستش 4-5 ماه استفاده کنید و پارگی در سیم ایجاد نمیشه و در عین حال صدای خودش رو خوب حفظ میکنه. خیلی جالبه این سیم. و این سیم رو من ازش در حال حاضر استفاده میکنم. رنگ صدایی خیلی در واقع دارک فلامنکوی داره، واقعا هم طراحیش هم خیلی به اون حالت صدایش میاد. این هم میذارم داخل بگی که همراه هست. چیزی دیگه که من ازش استفاده میکنم این در واقع وایرلس هدفون هست. خیلی چیز گرون نیست. من اینو خیلی ارزون خریدم
ولی چرا کیفیتش آنچنان، البته کیفیت خوبی هم داره ها، آنچنان برام اهمیت نداره؟ بخاطر اینکه من از این دائمی استفاده نمی‌کنم. من گاهن که میخوام کمپاس رو پلی بکنم یا بک میوزیک پلی بشه برام، یکی از اینا میذارم گوشه چپم، حتی راستی هم ازش استفاده نمی‌کنم، گاهی اوقات برای تلفن‌هام استفاده می‌کنم و میذارم توی گوشه چپم و در واقع پلی می‌کنم کمپاس رو، و گوشه راستم صدای گیتار رو میشنوه. از اینها استفاده می‌کنم. این بیشتر از همه برای من کارایش این هستش. این هم به این اجازه که ازش استفاده رو بکنم، چون گاهی اوقات کسی سرش در واقع یعنی در واقع حوصله سرش درد میگیره انقدر صدای کمپاس رو بشنون اطرافیان. به خاطر همین من ترجیح میدم صدای کمپاس رو خودم بشنوم و بتونم دقیق‌تر روش گیتار بزنم. لذا از این وسیله استفاده نمی‌کنم. این یک اسپیکری هستش که در واقع با بلوتوث با گوشی من وصل میشه، حالا چه اندروید باشه چه iOS باشه، با بلوتوث کانکت میشه و برای من موزیک رو پلی میکنه، بلندتر میتونم بشنوم. جایی که حالا مثلا گوشم درد بگیره در استفاده از این نوع وایرلس هدفون ها، از این استفاده میکنم و میتونم بذارم و پلی کنم و صدا رو بشنوم، در واقع از هدفون استفاده نکنم. ولی جایی که دیگه واقعا طاقت اطرافیانم کم شده در شنیدن صدای بلند کمپاس و حالا یک نواخت، چون یک نواختی باعث میشه که واقعا اطرافیان یه مقداری آزرده خاطر بشن، بخاطر همین ترجیح دادم از این هم استفاده بکنم. خیلی خوبیه و این رو هم میتونم بذارم داخل این بگ کوچیک ازش استفاده میکنم. خب حالا اینو میذارم کنار و خیلی هم راجع به این به شما بگم، خیلی هم لازم نیست خیلی گرونی بگیرید، ولی کیفیتش صداش خوب باشه، بلندم باشه، چون گاهی به قول انگلیسی‌ها میگن get carried away، جوگیر میشید و دوست دارید که بلندتر بزنید، حتما بتونه اون میزان بلندی بلندای صدا رو برای شما تامین بکنه. اینو من توصیه میکنم همین برند رو استفاده بکنید. و قسمت بعدی که من در واقع میخوام اینجا به شما معرفی بکنم، این در واقع ریکوردر سونی هست که از سری های آیس ریکوردرش هست و حالا سری خیلی بهترش هم تو بازار هست، H8 اگه اشتباه نکنم اومده. این خیلی ریکوردر خوبیه، اینو من همیشه همراه هست و گهگداری یک ملودی به ذهنم میرسه ریکوردش میکنم سریع با دهن یا حالا با گیتار میزنمش و اون ملودی رو میخونم. در واقع حالا یا میخوام یه ملودی خاصی یه جا شنیدم، حتی میخوام ملودی یادم نره، اینو ریکورد میکنم یا میخونه به لپتاپم یا پی سی میزنم و ازش استفاده میکنم. این خیلی چیز کارا خوبیه، میتونه همراهتون باشه. دوباره داخل بگم میذارم اینجا، ببینید همه داره تو اینجا میگه. و در واقع چیز بعدی که همیشه همراهم هست یک سخیاست. این سخیای زاداریو، البته من اینو توصیه نمیکنم چون این پیچش میشکنه. من یک سخیای دیگه تازه پیدا کردم که خیلی خوبه، البته مدل قدیمی تره ولی خب اون دوامش بیشتر هم هست، با اینکه این خیلی قشنگ‌تره ولی خب من از اون استفاده میکنم. سخیای سنتی هم دارم، حالا الان همراه هم نیستش. این هم میذارم داخل این بگه. خب من یه چیز جالب به شما بگم بچه‌ها، من همیشه دستمالی همراهمه، چون من در حال تدریس هم هستم. اکثرا گوشیم رو، لنزاش رو با یک دستمالی که همیشه کنارم، ببینید اینا مسیرهای میونبره، سری لنزش رو با این تمیز میکنم و میذارم یه گوشه، همیشه مرتب نگهش میدارم. این چیزیه که خیلی کاربرد داره برای منی که معلمم، علاوه بر اینکه نوازندگی میکنم یا فیلم میگیرم برای در واقع اینستاگرام یا حالا هر جای دیگه. ببینید من این وسایل گذاشتم رو میز که به شما نشون بدم که چطوری خیلی سریع به هدفتون برسین و میونبری براتون باشه. این هم ازش استفاده میکنم، این هم داخل این بگ میذارم. ببینید این بگ چقدر داره همیشه منظم نگه میداره برای اینکه ذهن من تمیز بمونه. من یه گوشی دیگه هم دارم. این گوشی رو من استفاده میکنم برای چی؟ برای اینکه بتونم کانکتش بکنم به در واقع پلیرهای خودم، برای اینکه کمپاس پلی بکنه و مثلا برای مثلا کمپاس رو بشنوم با یک دوربینی که دیگه که الان دارم باهاش فیلم میگیرم، با یه موبایل دیگه در واقع بتونم از خودم فیلم برداری کنم. این هم ببین این هم خیلی کمک میکنه. شما میتونید از یک MP3 پلیر استفاده بکنید، خیلی ساده، لازم نیست خیلی هم پیشرفته باشه. فقط برای پلی کردن موزیک من از این استفاده میکنم. حالا چون اومدم دیگه ونکوور، اینم همراه هم بود و حالا اینجا برای من کاربردی نداره و اینجا یه موبایل دیگه گرفتم. این همراه هم هست فقط برای اینکه بتونه یه سری کارایی رو برای من پلی بکنه، بک میوزیک باشه، کمپاس باشه و غیره. این هم خیلی کارتون میتونه راه بندازه. مورد بعدی یک در واقع پایه دوربین هست. من اگه دقت بکنید بچه‌ها، 2 تا پایه دوربین من اینجا دارم. بذارید بردارم. یه پایه دوربین بزرگتر دارم که برای تدریس هام از اون استفاده میکنم و خیلی راحت و محکمه. این از شرکت آیکیا گرفتم
و بالا پایین میشه. از همه مهمتر جهتش جلو عقب میره. از همه مهمتر بزرگه، برای لپتاپ و حالا برای لپتاپ نه ولی برای تبلت کارا هست. روش وسیله میتونم بذارم، میکروفون میتونم بذارم. از این استفاده میکنم برای کلاسام، چون بلند مدت من ممکنه توی یه روز مثلا 9 ساعت تدریس داشته باشم، ازش استفاده میکنم. موبایلم یا حالا تبلتم خیلی راحت و استدی میذارم روش، بالا پایین میشه و دیگه اذیتم نمیکنه، هی گوشیم بیفته. مثلا خیلی به شاگردام توصیه میکنم همیشه سگ رسید از اینا بگیرن، قیمت خاصی هم نداره، بزنن جلوشون و راحت کلاس رو برگزار بکنن و حضرت نشن هی دورمون تکه بدن به یه جایی بیفته و این هم باعث آزرده خاطره شدن در واقع اونها بشه و ذهنشون به هم بریزه. لذا حواستون باشه اینو که نوازنده باید ذهنش دیفرگه بشه، یعنی پاکیزه بشه و در واقع خالص سازی بشه تا بتونه آهنگ سازی بکنه، راحت نوازندگی بکنه. اینم میذارمش کنار. من حالا کار با این نداریم و یه دونه دیگه هم من دارم، حالا به شما بگم این هم در واقع یکی دیگه است. حالا چرا شما دو تا در واقع داری؟ به این جهت که من اینو میذارم تو این بگه، تو این کیفم، هر جا که میخوام برم، مثلا میخوام سریع فیلم برداری کنم، کاری انجام بدم، سریع من اینو باز میکنم، ببینید خیلی راحت شروع میکنم به فیلم برداری کردن و این هم در حالات مختلف قرار میگیره. بله باور بکنید که برای نوازنده اینها همه استفاده میشه و مسیرهای میانبره برای اینکه شما ذهنتون راحت باشه و آزاد باشه. خب من اینجا یک کیف دیگه هم دارم که گذاشتم اینجا به شما نشون بدم. این کیفو من توش یه سری وسیله دارم، مثل ناخنگیر، مثل این تیکه کاغذی که اینجا گذاشتم. در واقع از این استفاده میکنم گهگداری دیگه خیلی سیمم تنشنش پایین بود و گیتار بیگ بازینگ و گز افتاد، ازش استفاده میکنم، زیر خرک میذارم. بله. و اینجا من یه دونه موچین کوچیک دارم که اگه وسیله داخل گیتار رفت بتونم راحت درش بیارم و سریع به حل مسئله برسم. ناخن گیرم که برای اینکه ناخنم گهگداری لازم باشه، حالا کنار گوشت کنار دستم بر بیاد یا مثلا ناخنم شکسته داشته بتونم سریع مشکل حل بکنم. یه خرک اضافه هم که از خود فابریکامس دارم اینجاست و اینجا یه دونم قیچی برای برش حالا سیمم یا کارهای دیگه هم. اینم میدونم آچار آلن محض احتیاط برای اینکه به دوستانم کمک کنم اگه گیتاری چیز داشته باشن که در واقع آلن بخوره. این کیفم میذارم داخل این بگه تا خب این بگه دیگه فکر کنم جا نداشته باشه، زیپشو میبندم و اینو میذارم داخل کیسه گیتار. ببینید چقدر راحت این هم وصله گذاشتم توش و چقدر مرتبه. این مرتبی باعث عدم انقباض شما میشه. خب من برم سراغ قسمت بعدی. این رو من در واقع اینجا گذاشتم. این برای میز کامپیوتر منه. من اینو میذارم اینجا که دستم آسیب نبینه و اینجام تاندونیت نشه. حواستون باشه دستتون در این حالت اگه موس رو زیاد بگیره باعث آسیب به این قسمت ها میشه. لذا از این استفاده میکنم تا بتونم راحت با موسم کار بکنم و کارهایی که دارم انجام میدم. حالا طراحی ادوبی هست و غیره هست، حالا صدا برداری، صدا رو در واقع زینت دادن به صدا مسائل دیگه یا نوت نویسی از اون استفاده بکنم یا آپلود کردن چیزی دانلود کردن. لذا این هم خیلی کمکتون میکنه در آرامش شما. من تمام تلاشم هست که در این ویدیو به شما بگم که نوازنده باید بسیار بسیار آرامش داشته باشه تا نوازنده خوب باشه. خیلی مسئله مهمی بچه‌ها، این به این دقت بکنید. اینجا من 3 تا قوطی برای شما گذاشتم. در واقع این لیکوید هست، این در واقع این پرایمر هست و این هم پودر اینها هست و این هم یک قلمو که من از این استفاده میکنم برای کاشت ناخن‌های خودم. بله من ناخن‌هامو میکارم. یعنی چی؟ این ناخن کاشت نداره ولی اینجا روش کاشت داره، ولی خب تزئینی نیست. من از مواد کاشت ناخن استفاده میکنم. حالا که میگم توی در یک ویدیو کامل که ناخن‌هام استکان بالایی داشته باشه. خیلی از نوازندگان تو اسپانیا استفاده میکنن از مواد مختلف، ولی من به این رسیدم که کاشت ناخن از همه اطمینان خاطرش بیشتره، چون این ناخنام نشکنه تو نوازندگی و اعصابم به هم بریزه، تکنیکم به هم بریزه و غیره. با خیلی راحت حداقل 3-4 هفته دارم و نمیشکنه و سطح بالاش هم کم میکنم که در واقع خیلی تاثیر تو صدا نداره، ولی خب صدا رو خیلی رنگش اتفاقا به نظر من بهتر میکنه و جذاب‌تر میکنه. حالا سر موقع اینا رو من توضیح میدم که چطور ازشون استفاده بکنید و من چطور ازشون استفاده میکنم، ولی من از این 4 تا وسیله تماما استفاده میکنم. خب روی میز من یه دونه میکروفون ساده دارم. راد این میکروفون رو به گوشیم وصل میکنم. تو جاهایی که میرم سریع میخوام صدا برداری بکنم اینو به تایپ سی میزنم و صدا رو با کیفیت تر میگیرم. این خیلی مسئله مهمه بچه‌ها، میدونم شاید با خودتون بگید خب این همین میکروفون میخواد چیکار کنی، ولی حالا بهتون میگم چه کاربردی داره. این کار منو سریع انجام میده و کیفیت رو قابل قبول میکنه برای شنونده. یه میکروفون دیگه اینجا من دارم که روی میز دارم باش صدا میگیرم الان. این میکروفون در واقع میکروفونیه که با یو اس بی دوباره به گوشی وصل میشه. خیلی مهمه که این میکروفونا دقت بکنید همشون با یو اس با تایپ سی اصلاحی میکنن، با تایپ سی به گوشی وصل میشن
دقت بکنید که این خیلی مهمه که شما بتونید به سریع‌ترین حالت ممکن فیلمو بگیرید، چون بعضی موقع حالتون خیلی خوبه دوست دارید سریع ویدیو بگیرید بذارید اینستاگرام یا یوتیوب یا هر جای دیگه. لذا بهترین حالتی برای شما این هست شما بتونید یک میکروفون داشته باشید سریع به گوشتون وصل کنید، نه که برید داخل کیوبرستون بالا بیاد حالا سیو بکنه نکنه به کدوم میکروفون وصله، صدا خوب باشه در بیاد خوب ادیتش بکنید و غیره. نه، من میخوام سریع کاریو بزنم یا برم لایو با کیفیت بالا صدای من رو شنونده ها بشنون، سریع ازش استفاده میکنم. اگر دقت کنید پشت هر دوی این میکروفون ها در واقع یه دونه ورودی هدفون هست، هدفونی که من اینجا کنارش گذاشتم. این هدفون من چرا اینو برای چی من میکروفون رو خریدم؟ به این جهت که این میکروفون هم صدا داره میگیره، همین که من این وقتی بهش وصل کنم بزنم تو گوشم آن واحد صدایی که داره ریکورد میکنه رو من میتونم بشنوم. یعنی این که یعنی ریل تایم شما صدایی که داری میزنی و میشنوی. بله، و این ویژگی خوب این دوتا در واقع میکروفون ساده و ارزون قیمت هستش، به خاطر اینکه من میتونم بشنوم و بدونم که چه جوری تاچمو تغییر بدم در این نوازندگی. من یکی از این گوشامو با یکی از این هدفونا رو استفاده نمی‌کنم، یکی از گوشیاشو، و یکی گوشامو آزاد میذارم که بتونم توأما همه رو با هم کنترل بکنم و تاچم رو بهتر بیان بکنم. لذا این خیلی برام مهمه. اول از همه سریع به گوشیم بس شه، سریع هم ریکورد بکنه و همه جا با خودم ببرمش. خیلی پورتابل بودنش برام مهمه. مثلا دیگه به هدفون بس شه، مثلا این صدای گرمی داشته باشه. این دو میکروفون خیلی صدای گرمی دارن و شما میتونید ازشون همه جا هم استفاده بکنید. خب حالا من نمیتونم بعد بدونید این جدا هم میشه، این میکروفون از اینجا اینجوری جدا میشه و میچرخه. میتونید شما برعکس تا برای استریم هم از این استفاده بکنید، اینجوری بذاریدش یا حتی اینجوری بکنید که باید اینجا رو بچرخونید و تو این حالت قرار بگیره ولی از این بالا بچرخه. ببینید تو حالت‌های مختلفی میکروفون قرار میگیره و این خیلی ویژگی جالبی که میکروفون داره و من دوستش دارم. روی میز میکروفون معروف KM184 نویمن قرار داره و با پایه کوین میر، پایه بسیار خوب و سنگینیه. میکروفون راحت نگه میداره. من در کارهای حرفه‌ای ترم از این میکروفون استفاده میکنم. اینجا هم یک باد برای جلوگیری از وزش باد هست که مال این میکروفون نیست، البته مال خودش داره، ولی این برای حالا برای اینه اگه اشتباه نکنم که اینو میذاری وقتی باد داره میاد ازش استفاده میکنم. مثلا من میرم تو محیط باد وقتی ساز میزنم از در واقع این استفاده میکنم که باد اذیتم نکنه. در مورد این میکروفون داشتم به شما گفتم صدای بسیار شفافی داره، بسیار زوم صدا رو میگیره، صدای بسیار گرمی داره، دوست داشتنیه. یه دونه‌ش هم باور کنید کافیه، چون پکیج دوتایی هم داره ولی یه دونه‌ش لازم بیشتر نیست. شما میتونید میکروفون رو استیج هم ببرید، ولی من میبرم گاهی اوقات، ولی خیلی مهمه که شما یک پریست صوتی داشته باشید که راجعش بعداً صحبت میکنم که از اونجا استفاده بکنید که صدا بردار رو اذیت نکنه یا ساوند منی که روی استیج داره کمک شما میکنه. مثلا اینجا توی ونکوور که اجرا داشتم گفتم من میکروفون خودم رو میبرم روی استیج و خیلی تعجب کرد، گفت خب چه جالب. بردم و اونجا صدا گرفتم، هیچ هومی هم نداد و خیلی راحت برگزار شد با کیفیت بسیار بالا. افکت هم تازه از توی سیستم خودم فرستادم روش صدای اونجا که صدای خوبی که مد نظر منه مردم هم بشنون به عنوان یک موزیسین. خب این میکروفون خیلی خوبیه، من توصیه میکنم هر جوری هست این میکروفون هستینو بخرید. میدونم خیلی گرونه ولی ارزشش واقعا داره. البته خب میکروفون NT5 هم من داشتم، مچ پیر، بسیار میکروفون خوبیه. میکروفون راد کلا میکروفون خیلی قویه، ولی خب نویمن در زمینه میکروفون طبیعتا از همه چیز از همه میکروفون‌ها جلوتر بوده و هست. خب من نمی‌ذارم کنار. در اینجا یک هدفون ساده هست. باور بکنید من نویمن خریدم، هدفون جدیدشو کیفیت اصلا خوبی نداشت، من اصلا راضی نبودم ازش. من میکروفون بیر داینامیک داشتم، هر دو مدل 1990 و 17 اگه اشتباه نکنم 1770ش رو، یکیش مال میکس و مستر بود و یکیش مال ریکوردینگ بودش. اونها خیلی دستساز آلمان بودن، خیلی کیفیت بالایی داشتن و پس از اونها که من اونها رو حالا به عزیزانم دادم و حالا خود بهترش خواستم بگیرم یا حالا کار دیگه انجام بدم خاطرم نیست، من نویمن خریدم. نویمن آخرین مدل، آخر جدیدترین هدفونی که تولید کرده، ولی واقعا دوستش نداشتم. اصلا صدایی نداشت که من انتظار داشتم از نویمن، چون تخصصاً نویمن در زمینه هدفون کار نمیکنه. لذا اومدم به پیشنهاد یک از دوستانم توی لانگن مکوئد، توی همین در واقع محلی که من زندگی میکنم نزدیک ماست، این هدفون رو خریدم. هدفون اودیو تکنیکا. من اودیو تکنیکا رو خیلی دوست دارم، همیشه تجربه خوبی باهاش داشتم. بخاطر همین دفعه اومدم ATH-M60X رو خریدم. خیلی صدای خوبی داره، کاملا شفاف صدا رو شما میشنوید بدون نویز، بدون در واقع رد دادن صدا و اذیت کردن شما و دیستورت اصلا نداره.
صدا رو بسیار همون چیزی که هست برای شما بیان میکنه. توصیه میکنم میکروفون این هدفون رو بگیرید. خیلی هدفون خوبی هم هست، قیمت خیلی بالایی هم اتفاقا این هدفون نداره. در ضمن این هدفون 3-4 تا فیش مختلف هم داره که در واقع الان من بعد اینجا گذاشتم به شما نشون بدم. داره که یکیش به در واقع اینا سرشون متفاوت است و شما میتونید ازشون استفاده بکنید که برای مثلا من یکی دیگه از این هدفون رو بخوام سرش رو به شما نشونم، این هستش. مثلا این پیشش باز میشه دوباره و حالا سیم های دیگه هم داره. خیلی توصیه میکنم این هدفون رو بخرید. هدفونیه که واقعا کاربرد داره براتون، میتونید ازش بسیار بسیار استفاده خوب بکنید. خب من اینجا یک لپتاپ گذاشتم. من همونجوری که میدونید نوت نویسی هم میکنم، درسته؟ لذا این دفعه من باور بکنید لپتاپ سرفیس پرو جدید رو خریدم ولی قوی نبود. بعد اومدم مکبوک M3 خریدم، اصلا نتونستم باش کار کنم. سرفیس رو انتظار بیشتری ازش داشتم، همونطور که ایران داشتم، ولی آخر سر به این رسیدم 32 گیگ رم و صفحه تاچ و این لپتاپ کاملا میچرخه. ببینید من اصلا کاری ندارم که این لپتاپ با پن میتونم ازش استفاده بکنم، کارو انجام بدم. سیبلیوس هم میتونم اینجا بذارم، مثلا نوتامو بنویسم اینجا، حالا هر چی که هستش و خیلی راحت میتونم در جهات مختلف از این لپتاپ استفاده بکنم. ببینید اینجا رو، اینا خیلی بچه‌ها مسائل مهمیه، باور کنید مسائل مهمیه. خیلی دقت بکنید که لپتاپتون پورت در واقع تاندربالت داشته باشه که پورتیه که برای کارت صداها یا اینترفیس های جدید استفاده میشه. USB قدیمی بخوره، USB 2 بخوره، حتما تایپ C بخوره. هدفون حتما بهش بسش iUXB میخوره. علاوه بر اون در واقع اسپیکراش بنگولفسن این HP، با اینکه خیلی‌ها میگفتن HP برنامه پشیمون میشه، ولی من خیلی راضیم ازش. تو این 1-2 ماهی که دارم ازش استفاده میکنم متریال بسیار خوبی داره و عرض کنم خدمتتون که میبینید جک‌های مختلف به این لپتاپ وصل میشه. HDMI داره، هدفون خودش داره، USB داره، USB جدید و این ورم دوباره تایپ C داره، این هم چارجرشه. دوباره اینجا یه دونه دیگه پورت داره، اونجا هم یه پورت در واقع دیگه داره. میبینید انواع اقسام پورت ها این لپتاپ داره، علاوه بر اینکه تاچ، علاوه بر اینکه لپتاپ کاملا میچرخه و اینکه 32 گیگ رم داره و خیلی قدرتمنده در واقع این لپتاپ با اگه اشتباه نکنم 2 ترا حافظه. و حالا نمیخوام راجع به لپتاپ صحبت بکنم. من به این لپتاپ به این جهت گرفتم که هم بتونم باهاش کار صدا برداری بکنم، هم بتونم همه جا با خودم ببرمش، هم بتونم باهاش نوت بنویسم همه جا. این خیلی مهمه. هم که بتونم حالا کلاس‌ها برگزار کنم گاهن و اینکه خیلی خیلی برام مهم بود که من به چیزی برسم که بتونم سریع همه کارامو با هم باهاش انجام بدم اگه وقتی مثلا دسترسی به کامپیوترم نداشتم. لذا ترجیح دادم که این لپتاپ رو بخرم و ازش استفاده بکنم. بسیار لپتاپ خوبیه این HP که اینجا می‌بینید، همینجا رهاش می‌کنم حالا فعلا. خب و بذارمش اینجا. البته چیزی که هست میگم اینها همه چیزهای سلیقه‌ایه. من اینجا یک چیزی دارم که در واقع باز کردنش رو جلوی دوربین انجام میدم. ببینید بچه‌ها، من میخوام یک سری کار در یوتیوب آپلود بکنم و آموزش‌هایی رو بذارم و اجراهایی بذارم در یوتیوب. لذا ترجیح دادم که یک در واقع کامپکت وایرلس مایکروفونی رو بگیرم که یک رسیوری داشته باشه، هم بتونه صدای گیتار رو بگیره در حد نرمال که شما بیشتر در واقع استفاده بکنید از صدا، از ویدیوها و استفاده و لذت ببرید از صدای بهتر، و یک دونه هم برای صدای در واقع گفتاری من ریکورد بکنه. من این رو خریدم تازه و الان میخوام برای شما بازش بکنم و ببینیم که داخل این وایرلس پرو چی هستش. و من برای اینکه حالا ویدیو کوتاه بشه، در ادامه در ویدیوی بعدی در واقع این پک رو که در واقع وایرلس پرو راد هست براتون باز میکنم و به شما میگم که این چه کارایی داره در ویدیوی دوم که مربوط به لوازمی است که یک گیتاریست ازش میتونه استفاده بکنه. ممنون میشم اگه منو سابسکرایب بکنید، لایک بکنید، به دوستاتون معرفی بکنید و امیدوارم که از این ویدیو استفاده کرده باشید. اینها وسایلی بود که شما میتونید ازش بسیار بسیار استفاده بکنید. سعی بکنید اونها رو تهیه بکنید، چون که خیلی خیلی این سنگ‌های ریز از جلوی پای شما برداشته میشه و میتونید به تولید محتوا، حالا چه موسیقایی باشه چه حالا در واقع غیر موسیقایی باشه. ممنونم. من امیرسالار هستم. مرسی. خدا نگهدار.